هلاکویی هستم در برنامه رازها و نیازها و تا دو ساعت دیگر در خدمت شما بینندگان گرامی خواهم بود و پرسش هایتان درباره موضوع های روانی، اجتماعی، خانوادگی، پرورش و تعلیم و تربیت کودکان و جوانان پاسخ میدم. تلفن یا تلفن های ما 818-301-8000 هست. یادآور میشم که برنامه روزهای جمعه که از ساعت 6 تا 8 بعد از ظهر تقدیم حضورتون میشه در روز یک شنبه از ساعت 6 تا 8 صبح مجددا پخش خواهد شد. همچنین برنامه روز سه شنبه که از ساعت 10 صبح تا 12 نوروز ارائه میشه همون شب از ساعت 10 تا 12 نیمه شب پخش دومی خواهد داشت. با بیننده گرامی اول گفتگوی خواهیم داشت. رازها و نیازها بفرمایید. سلام آقای دکتر، خوشحالم باهاتون صحبت میکنم. منم همینطور، بفرمایید خانم. من حدود یک ساله که در امریکا هستم، کالج میرم و درسای ESL رو برداشتم، ترم اول هستم. هفته ای حدود 18 ساعت کار میکنم. با وجود اینکه من الان از کالج پول میگیرم، ماهی حدود 450 دلار درآمد دارم و در طول یک سال حدود 1500 دلار هم از ایران برام میاد، ولی همیشه بر رومیت هم دارم، همیشه آخر ماه من پول کم میارم و بزرگترین هدف من اینه که حتما وارد دانشگاه UCLA بشم. با وجود این مخارج و با اینکه هنوز درسام سنگین نشده، ولی وقت نمی کنم درس بخونم و احساس می کنم خیلی به این فشار میاد، خیلی ناامیدم که شاید یه وقت نتونم وارد دانشگاه بشم، یا اگه وارد بشم اصلا از پسش بر نمیام. مشکل من اینه. آخه ببینید عزیز، این که به شما در یه چنین شرایط سخت مادی هستید باعث تأسفه. یعنی واقعا ما در دنیایی هستیم، حداقل در این کشورها دیگه واقعا باید آموزش و بهداشت رایگان باشه، چه رسه به این که هزینه هایی داشته باشه. و با وجودی که کمی شما از دانشگاه یا از به هر حال امکانات آموزشی که فراهم آمده کمک میگیرید، ولی اون اعدادی که شما من گفتید برای یه زندگی حتی عادی و حداقل هم کافی نخواهد بود. بنابراین من متوجه موضوع و مسئله و مشکل مالی شما هستم، از این بابت بسیار متاسف هستم. امید من این است که حالا یا بتونید از کمک دولتی بهره بگیرید یا وام دانشجویی بگیرید. نمیدونم شرایط اداره مهاجرت شما چه است، برای که اون به این موضوع مرتبطه، و یا احتمالاً کاری که درآمد بیشتری داشته باشه و بتونید هزینه های اولیه رو بپوشونید. اما اینکه از اون موضوع رو به هر حال مرتبط کنید یا تسری ببخشید به اینکه حالا من توانایی درس خوندن ندارم یا بعداً نمیتونم درس بخونم، اون رو باهاتون موافق نیستم. برای که موضوع درس خوندن یه موضوعی است که برمیگرده به بیش از هر چیزی انگیزه ما و هدفهای ما، و بعدم توانایی های ذهنی ما از جمله هوش ما یا بقیه امکاناتی که ما از نظر ذهنی برای فراگیری داریم. و من تصور میکنم شمایی که در یه چنین شرایط سختی آماده اید و قبول کردید که به هر حال به موضوع مهمی که خودش به خودی خودش به ویژه در این شرایط آزاردهنده و دردآور است بپردازید، مطمئن هستم حتی نیمی از این انگیزه و میل و هدف آدم ها رو به اینکه بتونن موفق بشن کمک میکنه و در اون وضعیت قرار میده. اینکه من وضع مالی شما رو میدونم، شرایط نامناسب رو میپذیرم، زندگی سخت رو متاسفانه با شما هم عقیده هستم، ولی اینکه از اون نتیجه بگیرید که من در زمینه تحصیلی بعدن وقتی شرایط اقتصادیم حداقل قابل قبول باشه یا اون حد اقل رو داشته باشم با مشکل و مسئله روبرو بشم، واقعا اون رو درست نمیدونم و فکر نمی کنم واقع بینانه باشه. حالا چرا شما از این موضوع یه نتیجه گیری یا به اصطلاح قیاسی کردید به موضوع دیگری که تقریبا جز در شرایطی که انسان اصلا امکان اداره اقتصادی خودش رو نداشته باشه معنایی نداره، اون رو مرتبط بکنید به اینکه ممکنه توانایی های لازم رو برای گذارندن درس ها نداشته باشید، اون رو واقعا از کجا به هم مرتبط کردید و مطرح کردید؟ مثلا من الان برای اینکه بتونم برم سر کار مجبور شدم درسامو
طوری بردارم که ساعت 6:30 کلاس من شروع میشه، 6:30 صبح. من ساعت 5 باید بیدار بشم. بعد از اون طرف هم که بعد از ظهر میرم سر کار، ساعت 11:30-12 میرسم منزل. یعنی من صبح خیلی خستم، مثلا خیلی خسته میرم سر کلاس. همین باعث میشه که بعضی وقتا خیلی به این فشار میاد، با وجود اینکه الان این ESL ترم اول و من همشو بلدم. از این نگرانم که درس ها که سنگین بشه، سخت تر بشه، من دیگه نمیتونم، شاید وقت نکنم بشینم بخونم. ولی اگه توی دانشگاه مثلا وامی که تعلق میگیره، من نمیدونم اون موقع به من وام میدن که من مجبور نشم کار کنم. اگه مجبور نباشم که کار کنم، مطمئنم که میتونم درسم رو ادامه بدم. حالا من سوالم این است که از نظر اداره مهاجرت وضعیت شما چی عزیز؟ همه چی اوکیه، من هیچ مشکلی ندارم. نه خب یعنی شما گرین کارت دارید، سیتیزنی؟ بله، گرین کارت دارم. خب شامل حالتون وام کالج هم میشه یا نه؟ چون من با این مقررات آشنا نیستم، میدونم هست، البته شاید باید حداقل 12 واحد، اونم واحدهای عادی رو بگید، ولی انگلیش از سکن لنگویج یه سری که گفتید. بله، من الان اون پول رو میگیرم، باز همیشه کم میارم آخر ماه. اون وقت از نظر، هیچ وقت پرسیدید که آیا وام به شما تعلق میگیره یا نه؟ نه نپرسیدید. چون ببینید عزیز، علاوه بر آنچه که به عنوان گرانت هست که میتونن در اختیارتون کمک بلاعوض هست، یه مقدار وامی هم هست که بعد از اینکه فارغ التحصیل شدید اونا باید بپردازید، که به نظر من در شرایطی شما حتی اگر بهره‌ای که میگیرن 10 برابر اونم باشه، همچنان ارزش داره، در حالی که بهره بسیار کمی است. اینی که بپرسید از مسئولین دانش کالجتون که واقعا امکانات دیگر شما چه هست، و برخی از اوقات از یه فرصتایی میشه استفاده کرد. ضمناً میدونم که شما در کدوم شهر هستی؟ بربنک. اگر شما شاید با انجمن استادان نگاه کنید به یلو پیج، از 08 میتونید بگید یا از 50-50-100 باشون تماس بگیرید. اونا برخی از اوقات واقعا برای دانشجویانی با این همه شور و اشتیاق ممکنه امکاناتی رو فراهم بیارن و در نتیجه بتونن به شما کمک های مالی هم بکنن. و بعدم خوشبختانه برخی از اوقات سازمان ها و مؤسساتی هستن که برای دانشجویانی مانند شما ممکنه فرصت هایی رو فراهم کنن. من چون یک کمی دور هستم، فقط خبرهاشو جسته و گریخته میشنوم، ولی میدونم حتی امروز من رو برنامه رادیوییم که دختر خانمی آمدند و مسائل ویژه‌ای داشتن، بلافاصله چند تا تلفن از دوستانی داشتم که آمادگی خودشون رو برای کمک بیان کردن. به هر حال این دستهای مهربان هست که خیلی از اوقات دست انسان رو در یه چنین شرایط سختی میگیره. ولی شما مطمئن باشید که به هر حال در اینجا راهی رو پیدا میکنید. حالا ممکنه دیر یا زود باشه، ممکنه کمی شما رو در درستون هم طوری که گفتید عقب بیاندازه، ولی بسیارن کسانی که با شرایط سخت تونستن موفقیت های بسیار زیادی رو پیدا کنن. موضوع اصلی و اساسی یه حد اقل هاییست و من اون رو در شما میبینم. اینی که امید من اینه که از این بابت مسئله و مشکلی پیدا نکنید. و بعدم من یک کلاسی دارم، البته میدونم با توجه به گرفتاریاتون هر وقت این کلاس های من باشه خوشحال میشم هم ببینمتون هم برای شما رایگان خواهد بود. هر زمانی که بود فقط بیاید و بگید که من گفتم و در این زمینه مسئله و مشکلی نخواهد بود. چی میخواید بخونید؟ اگر رشته مورد علاقه شما چه هست که دوست دارید؟ آرکیتکتور. میتونم بپرسم چرا یه همچی علاقه پیدا کردی؟ نه اینکه مهم باشه، فقط میخوام ببینم واقعا دلایل شما یا ذهنیت. من ایران در دوران راهنمایی متوجه شدم که به این رشته علاقه دارم، دلیلش هم نمیدونم. بعد همون که وارد دانشگاه شدم و فوق دیپلممو گرفتم، بعدم که به اینجا اومدم. الان چند سالتونه شما؟ 24. اون وقت با کی آمدید؟ تنها آمدید یا با؟ تنها اومدم. بقیه... با همین دوستم که دارم زندگی میکنم با این اومدم. بقیه فامیل ایران هستن؟ فامیل های نزدیک اینجا دارم، ولی طوری نیست که بهش ازشون کمک گرم. نه اونا متوجه هستم، به هر حال بسیاری در اینجا خودشون گیرند و گرفتار. ولی به هر حال عزیز، من هیچ ارتباطی واقعا بین یه چنین تمایلی که در شما هست جز در شرایطی که غیر ممکن باشه نمیبینم. بعدم خودتون رو با یه چنین نومیدی و نگرانی همراه نکنید، چون واقعیت نداره. بعدم حالا بذارید ببینید چه میشه. اگرم اون مراجعه کردید یا حتما
یه تماسی با من بعدن گرفتید من ببینم که چه کار میشه کرد. فقط اون چیزی که برای من اهمیت داره این است که بدونید بسیاری مانند شما هستند و در شرایط بسیار سختی همه جای دنیا برای تحصیل کوشش میکنن. ای کاش چنین نبود، ای کاش حداقل رو برای همه فراهم میکردن، ولی متاسفانه ما یه چنین دنیایی رو نداریم. اینه که حالا ببینید چه میکنید، ولی مطمئن باشید که اگر اون حداقل باشه همین اندازه که این چنین میل و نیرو و انگیزه در شما هست، حتما به هدفتون خواهید رسید و امیدوارم چنین بشه. خیلی ممنونم آقای دکتر. من میتونم یه سوال دیگه هم بپرسم؟ راجع به چی هست بفرمایید. در رابطه با ترس از پیری، من مادر بزرگم 7 تا بچه داشت و در زمان جوانی به اندازه کافی پس انداز داشت، سرمایه خوبی داشت، مثلا برای خودش خونه مغازه همه چی داشتم. خیلی زحمت کشیده بود تو زندگی، ولی من شاهد این بودم که بچه‌هاش اینو به هم دیگه پاس میدادن، سر حمام بردنش با هم دعوا داشتن، سر غذا دادنش دعوا داشتن، از پول خودش براش یه تخت خوابی که مثلا نخوره زمین نمیخریدن، یه پرستار بهش نمیگرفتن. و این صحنه ها رو که دیدم من خیلی از پیری میترسم که مثلا من خرانی 7 تا بچه داشته باشم یا اینقدر پول داشته باشم که برای سر من میان. نه ببینید عزیز، من از اتاق فرمان خواهش کنم اگر ممکنه تلفن ها رو بگیرن، اگر فرصتی دارن ممنون میشم. ببینید عزیز، ما اولا در دنیایی هستیم که بسیار مهم هست، بسیار مهم هست که به نوعی به مرحله خودکفایی برسیم، یعنی خودمون مواظب خودمون باشیم. ما نمیتونیم به انتظار دیگران باشیم. این که من یه بچه دارم یا 7 تا بچه دارم یه قسمت مسئله است. یکی این که من در دنیایی هستم که باید این مواظبت و مراقبت رو از خودم داشته باشم. نگرانی شما رو میفهمم، ناراحتی شما رو میفهمم، اما به شما چه ارتباطی؟ ما در دنیایی هستیم که اولا با رعایت یه اصولی در دوره جوونیمون، میانسالیمون، میتونیم حداقل خاطر خودمون رو تا حدود ممکن از نظر امکانات مالی در بزرگسالی آسوده کنیم. ولی بعد برمیگرده به شرایط روانی که داریم، شبکه‌ای که از فامیل و دوستان برای خودمون نگه می‌داریم، اگر ازدواج کردیم فامیل همسرمون، و اینا کارهایی است که من و شما باید بکنیم تا اونجوری تنها نیفتیم. علاوه من نمیخوام بگم آنچه که گفتید در جهان شایع نیست، ولی این اولا مال جوامعی است که با مسائل و مشکلاتی روبرو هستن، بعدم تازه مال به هر حال افرادی است که مواظبت و مراقبت لازم را از خودشون نکردن. شعر معروفی است که مصیبت بود پیری و نیستی. نه من کاملا با تو موافقم، ولی اون به شما چه ارتباط داره؟ چرا شما ای بسا به هزاران، اگه قرار باشه در همین چارج باشه، هزاران بلکه میلیون ها نفر آدمی که حتی در اون سنین میتونن به بقیه کمک کنن نگاه نمیکنید، چرا شما خودتون رو با او همانند و نزدیک میکنید؟ اینه که من فکر می‌کنم خودتون رو اذیت این موضوع ها و مسائل نکنید. به علاوه این خودش یه میل انگیزه در بن شما به وجود میاره که کار و کوششمون رو بسیار جدی بگیریم، برنامه ریزی کنیم، پس انداز داشته باشیم، سرمایه گذاری کنیم که خاطرمون آسوده باشه. تازه ببخشید از شبکه‌های بیمه و مانند اون استفاده کنیم و خاطرمون آسوده باشه که وقتی به اون سنین رسیدیم باشه. نه خودتون گرفتار این استراب و نگرانی ها نکنید. مثل قبلی یه کمی هم معلومه با مشکل استراب و نگرانی همراه هستید، امیدوارم بتونین اونا رو هم حل کنید. برحال خوشحال شدم با تو صحبت کردم. خیلی ممنون از اطلاعات خوبتون. خواهش می‌کنم. بینندگان عزیز، فقط یادآور میشم که این برنامه در روز جمعه اگر اون رو میبینید همکنون بین ساعت 6 تا 8 بعد از ظهر پخش میشه. اجازه بدید که چند پیام بشنویم با بیننده گرامی بعدی گفتگویی داشته باشیم. لطفاً با ما باشید. لاس وگاس، رستوران خانوادگی ویلج در منطقه مسکونی نزدیک استریپ افتتاح شد. رستوران ویلج در فضای آرام و دلپذیر با غذاهای با طعم ایرانی و مدیترانه ای آماده پذیرایی از شماست. آدرس 4255 ساف دورانگو درایو، thevillagelasvegas.com، رستوران خانوادگی ویلج در لاس وگاس. آیا علاقمند هستید در عرض مدت کوتاهی دارای مهارتی شوید که به درآمد شما بیفزاید؟ شما با فراگیری خرید فروش شاخص‌ها در بازار سهام از طریق مؤسسه bullseyetraders.com زیر نظر فرمرز وحدت 4 برنده بهترین تریدر جهان می توانید در عرض مدت کوتاهی به موفقیت و درآمد بیشتر دست یابید. خیلی خوشحالم که بگم کمپانی Bullseye Traders در مسابقه World Trading Contest
در آگست 2011 شرکت کرد. این مسابقه که دو هفته طول کشید، کمپانی بوزای تریدرز توانست مقام اول رو در میان 447 نفر که در این مسابقه شرکت کرده بودند رو به دست بیاره. بدون داشتن هزینه‌های جانبی برای داشتن بزنس می توانید با استفاده از مهارتی که در خصوص خرید و فروش شاخص‌ها آموزش می‌بینید و با استفاده از فناوری و نرم افزارهایی که bullseyetraders.com در اختیار شما قرار می‌دهد، فقط با داشتن یک کامپیوتر در هر کجا که هستید در 24 ساعت شبانه روز به درآمد روزافزون دست یابید. در کلاس‌های رایگان اولیه bullseyetraders.com شرکت کنید و خود داشتن درآمد بیشتر را تجربه کنید. bullseyetraders.com 1-877-489-0509. مرکز بهزیستی بیولی هیلز با افتخار تقدیم می کند 205 سی دی و 103 دی وی دی با شرکت و همکاری 30 نفر از استادان و فرهیختگان جامعه ایرانی. این مجموعه شامل سمینارهای آزادی، انسان و عشق، ازدواج و خانواده، خوشبختی، علم و شبه علم، شخصیت سالم و نرمال و شخصیت ناسالم یا اختلال شخصیت است. همچنین دکتر فرهنگ هلاکویی از برنامه‌های تلویزیونی و کنفرانس‌های خود مجموعه دیگری را ارائه می‌دهد. پرورش و تعلیم و تربیت کودکان و نوجوانان از تولد تا 19 سالگی، ترس، اضطراب و وحشت، افسردگی، خشم و عصبانیت، استرس یا فشار روانی اجتماعی، چرا ازدواج، چرا طلاق، 50 باید و نباید در زندگی زناشویی، خانواده تک سرپرست یا سینگل پرنت، راز و رمز موفقیت و اگر جوان بودم. برای سفارش این سی دی ها و دی وی دی ها لطفاً یا با تلفن 310-926-5026 و یا وبسایت www.drholakui.com تماس بگیرید. رازها و نیازها. بینندگان گرامی، تماشاگر برنامه رازها و نیازها هستید. پیش از آنکه با بیننده ارجمند بعدی گفتگوی داشته باشم، با آقای دوستانی که در جنوب کالیفرنیا هستن میرسونم که کنفرانسی تحت عنوان حال و آینده ایران، نگاهی به اوضاع سیاسی، اقتصادی، اجتماعی ایران و آینده اون رو روز یک شنبه 22 اپریل از ساعت 4 تا 8 بعد از ظهر در شهر ایرواین در اورنج کانتی پلازا با آدرس 2575 مک‌کیب وی خواهم داشت. همچنین در سان دیگو در روز یک شنبه ششم ماه می کنفرانسی با عنوان خودخواهی، خوددوستی و عشق در تالار خانوادگی صوفی برگزار خواهم کرد، ساعت 4 تا 8 بعد از ظهر. ورودی هر کدام از این کنفرانس ها $30 هست. همچنین دو سفر 7 شب و 7 روزه در پیش داریم. یکی سفری است از بارسلونای اسپانیا و دیدار از فرانسه، ایتالیا و تونس که از روز جمعه 29 جون آغاز شده و تا روز جمعه 6 جولای ادامه پیدا میکنه که مخصوصا تخفیف بسیار بسیار زیادی برای کودکان زیر 12 سال و یا نوجوانان زیر 18 سال قائل شدن. و دوم سفر 7 شب و 7 روزه است از ونکوور کانادا به آلاسکا که از جمعه 20 جولای آغاز شده و تا جمعه 27 جولای ادامه پیدا میکنه. افزون بر برنامه های کشتی، برنامه های فارسی و ایرانی برای دوستان در نظر گرفته شده. من هم حداقل بر هر سفر 7 کنفرانس خواهم داشت. بنابراین اگر مایلید در این سفرها با ما باشید، لطفاً با 1-800-819-91 کامرشال تراول تماس بگیرید. با بیننده گرامی بعدی گفتگویی خواهیم داشت. رازها و نیازها، بفرمایید.
الو. الو آقای دکتر با من هستی؟ بله خواهش کنم بفرمایید. تمنا میکنم چون ما یه کمی فاصله داریم، ممنون میشم تلویزیون رو راه کنید، صدام صداشو کم کنید در خدمتتون. بفرمایید. بله آقای دکتر. صدا من میشنوید آقای دکتر؟ بله بله خواهش کنم بفرمایید. بله روزتون بخیر. آقای دکتر من موردی که میخواستم باهاتون صحبت بکنم مشکلیه که من با همسرم دارم، منتها قبلش بایوگرافی خدمتتون بدم. بفرمایید. از حضور شما که من 58 سالمه، خانومم 47 سالشون هست و الان حدود 15 ساله که از ایران مهاجرت کردیم و یکی از مسائل مهمی که از اول زندگی به اصطلاح مشکل بوده و مشکل بوده در زندگی ما اینه که من خانومم به اصطلاح خیلی رفیق باز هستن، خیلی با دوستانشون به اصطلاح در رفت آمد هستن، البته من برای من مسئله ای نبوده هیچ وقت، منتها این دوستان بیشتر خانم هایی هستن که یا ازدواج نکردن یا اینکه طلاق گرفتن. البته میگم مشکلم این نیست که چرا طلاق گرفتن و چرا ازدواج نکردن، مسئله سر اینه که اینها مجرد هستن و وقتی زیاد دارن و باز هم از طرف دیگه من هیچ مشکلی ندارم که ایشون در رفت آمد هستن، ولی متاسفانه این دوستان همیشه زمانهایی زنگ میزنن به منزل ما، فرض کنید مثلا ساعت 9 و نیم شب، ساعت 10 شب، و این مسائل منو ناراحت میکنه. من حتی به خانمم میگم خب ایشون میتونه مثلا زودتر زنگ بزنه یا قراری که میخواد با شما بذاره یه طوری قرار بذاره یه ساعت معقولی باشه، ولی متاسفانه خانم من فکر میکنه که من دارم خودخواهی میکنم و همین موردی که مثلا دو سه روز پیش بود که یکی از این دوستانشون زنگ زد حدود ساعت 9 شب که بله من دارم میام منزل شما و خب خانم منم بلند شده آماده شده که شامی درست بکنه و من به ایشون اعتراض میکنم، میگم خیر ما که شما که مجرد نیستی، آخه این دوست شما نباید فکر بکنی که آیا واقعا ما آمادگیشو داریم که الان ایشون این موقع شب تازه میخواد بلند شه بیاد. خانم من اظهار میکنه که خب ایشون خیلی احساس صمیمیت میکنن، آخه من نمیدونم این چه جور صمیمیته که بخواد باعث ناراحتی من بشه و ایشون حاضر نیست قبول بکنه که من مسئله خودخواهی من نیست. من میگم که به هر حال یه اصولی رو باید رعایت کرد، آخه ساعت 9 و نیم یا 10 شب زنگ زدن خونه کسی این مزاحمت نیستش. من واقعا سوالم از شما اینه، البته اینو من خدمتتون عرض میگم که بکنم که من مشکل OCD رو دارم و یه مقدار آدم عصبانی هستم که الان حدود شاید 20-25 ساله که من دارم دارو استفاده میکنم، ولی من فکر میکنم در این مورد این نه یه مسئله وسواس باشه یا یه مسئله عصبانیت باشه، این یه چیزیه که دوستان باید رعایتشو بکنن. میخواستم نظر شما رو در این که آیا واقعا این مشکل منه یا من واقعا دارم خودخواهی میکنم تو این مسئله، اینو میخواستم ازتون سوال بفرم. ببینید از بذار اولا دو تا سوال دارم، یکی شما چه مدتی با هم ازدواج کردید؟ 26 سال. دومی که فرزند چی داریم؟ فرزند یه دختر 23 ساله، الان میدونم شما یه اعتراض خواهید کرد ولی اول یه پسر 10 ساله. اوکی. ببینید عزیز نه خواهش کنم ببینید، من مطلبی که مایلم خدمتتون عرض کنم اینه، روزی که ما ازدواج میکنیم اولین قاعده این هست، من جزء اون 50 باید و نباید هم آوردم و جز 7 تا اصلی است از نظر من که عشق رو، ازدواج رو و خانواده رو نگه می‌داره، زن و شوهر برای هم میشن نفر اول، یعنی شما برای ایشون و ایشون برای شما نفر اولن. معنای نفر اول بودن این است که حتی بچه‌ها و خانواده و دوستان دوم و سوم و چهارمند. معنای نفر اول این است که در مجموع ایشون ای بسا 60-70% موارد نظر شما نظری است که براش و بر مبنای اون تصمیم میگیرن. هر زمانم که شما با کسی مساوی باشید همیشه شما رو انتخاب میکنه، حتی بچه ها. من بارها این عرض کردم که اگر شما گفتید که در خانه بنشینید ولی بچه ها گفتن بریم سینما،
همسرتون باید نظر شما رو رعایت کنه. اینو در خصوص بچه ها میگم که دیگه جایی برای فامیل و دوست اصلا باقی نمیگذاره. یعنی اساس ازدواج امروز بر این هست، ازدواجی که خانواده هسته‌ای داره، اینه که زن و شوهر برای هم نفر اولن، بعد فرزندان و بقیه به دنبالشون خواهند اومد. این مورد اول. دوم، اصولا خانواده یک پناهگاهه برای ما از همه آسیب‌ها و همه رنج‌ها و گرفتاری‌هایی که ممکنه تو محیط اجتماعی داشته باشیم، ممکنم نداشته باشیم، و بنابراین وقتی به خانه میایم می‌خوایم راحت و آسوده باشیم. به همین جاست که حتی لباسی رو که آدم‌ها در خانه دارن، نوعی که می‌نشینن، به گونه‌ای که در ارتباط با حتی اشیای دوربر خودشون قرار می‌گیرن، احساس راحت و استراحت و امنیت و آرامش می‌خوان. نتیجتاً محیط خانه درست است که جایی برای خیلی چیزهای دیگه هست از جمله رفت و آمد افراد، ولی ما اون رو درست نکردیم به عنوان مهمان خانه. بگذاریم از این که ما ایرانی ها یه گرفتاری بزرگمون اینه که از اونجایی که برای دیگران زندگی میکنیم و مانند چشم دیگران رو میبینیم و خودمون رو نمیبینیم و به دلیل آسیب هایی که خوردیم فکر میکنیم هیچ بودن و به هر حال بی اهمیت و بی ارزش برای دیگران بودن نشان دهنده این که اونا رو دوست داریم، اونا رو مهم میدونیم، که ابدا چنین نیست. اتاق مهمانخانه‌مون باید از همه اتاقامون به هر حال زیباتر و اشیایی که در اون هست یه چیزی باشه که خودمون لیاقت نشستنش رو یا استفاده ازش رو نداریم، خودش حالا اون یه گرفتاری دیگری است. بنابراین محیط خانه یه محیطی است که ویژگی خاص خودش رو داره. اصولا ما در دنیایی هستیم که برخلاف گذشته که مردمان بیکار بودند و بنابراین همه جا بودند و همیشه هم دست به تکرار می‌زدند. یعنی شما در گذشته که مردم خبری نداشتند و توانایی علمی معمولا نبود و آگاهی نبود، کسی هم بیش از دیگری نمیدونست، ما همه تکرار میکردیم. ما یه تحقیق دانشگاه در ایران قبل از انقلاب داشتیم که برخی از فرض کنید یه دهه 700 نفره، من خاطرم هست، اینا همه مثلا 345 تا ضرب المثل بلد بودن، همه 18 تا شعر بلند بلد بودن. هیچ کس بیشتر از دیگری نمیدونست، برای که کسی بیشتر میدونست انقدر میگفت که همه یاد میگرفتن. به بیان دیگه آدم ها در اونجا بیکار بودن. دلیل اینکه آدم ها صبح تا غروب میخوان با هم باشن از سر بیکاریه، از سر نداشتن یه برنامه هست. ممکنه با هم بودن خودش جزی از یک کار مهم که روابط اجتماعی و بیشتر و بهتر کردن دوستی باشه، من با اون هیچ مسئله و مشکلی ندارم، ولی این نمیتونه از سر حوصله سر رفتن و خستگی و بیکار بودن آدم گوشی تلفن رو برداره با آدم ها حرف بزنه که امروز شده، یا این کمطور که شما گفتید سرش بندازه پایین بیاد، یا احتمالاً تلفن کنه من دارم میام. بعدم ما همیشه در خصوص خودمون میتونیم تصمیم بگیریم. من میتونم تصمیم بگیرم که الان با دوستم صحبت کنم یا بگم اشکالی نداره که دوستم من تلفن کنه، اما وقتی یه کسی دیگه پهلوی منه، حتی وقتی من بچه دارم نمیتونم این کارو بکنم، برای که این وقت من مال اونم هست، این زمان مال اونم هست. بنابراین در خانه‌ای که شما هستید، هم از اینکه بچه‌ها با شما باشند و نباشند، اصلا ایشون نمیتونه تعیین کننده و تصمیم گیرنده باشه، همونطور که شما نمیتونید باشید. ما شکوه و شکایتی که در گذشته از مردان داشتیم این بود که بدونی که به همسرشون بگن مهمون با خودشون می آوردن یا با یه اخطار میگفتن که من با فلانی و فلانی دارم میام و غذا رو فراهم کن، درست مانند آشپزی که منتظر فرمان باید باشه با امکانات این کارو بکنه. من ابدا کار ایشون رو به گونه‌ای که شما مطرح می‌کنید درست نمی‌دونم، به ویژه اینکه وقتی شما بدونن شما این موضوع رو دوست ندارید، ایشون نمیتونن انتخاب کنن. ببینید عزیز، ما حتی در رابطه میان زن و مرد یه قاعده یک به ده، حتی یک به 20 داریم. یعنی روزی من حاضرم یک واحد برای شما رنج ببرم که شما 20 واحد لذت ببرید، بگم میارزه، بگم ارزش رو داره. ولی حتی اگر یه واحد رنج در مقابل یه واحد لذت، حتما باید به نفع کسی تصمیم گرفت عمل کرد که رنج میبره. یعنی اگر شما بگید من این کارو دوست دارم، همسرتون میگه من دوست ندارم، شما باید به میل ایشون عمل کنید. دوستی شما موضوعش منتفی است، چون همیشه کارهایی پیدا کرد که هر دوی شما دوست بدونن، و رنج مساوی لذت نیست. رنج در روابط خانوادگی مساوی لذت نیست. روزی که کسی رنج میبره، ما باید بر اساس رنج او تصمیم بگیریم، نه بر اساس لذت خودمون. وقتی که شما مشخصا بیان میکنید، کاری ندارم حالا به اینکه اون دوستان کی هستن، حتی این دوستان میتونن پدر مادر شما یا پدر مادر یا خواهر برادر ایشون باشن. روزی که شما یه محیط خانه‌ای رو دارید
که با اومدن یک کسی روابطش به هم میخوره، شرایطش دگرگون میشه و شما اون رو برای راحت و استراحت خودتون دوست ندارید، معلومه اونجا جایی نخواهد داشت. و در نتیجه اگر شما مخالفتتون رو ابلام کردید، به نظر من تکلیف ایشون روشنه. از همین نگذشته، همیشه افراد یه فرصتایی پیدا میکنن که در زمانهای دیگه اون کارا رو انجام بدن. من یکی از شکوه و شکایتایی که برخی از اوقات زن و مردا میکنن یا آقایون میکنن همینه که همسر من، حالا شب که من ساعت 6 بعد از مثلا 10 ساعت 8 ساعت 11 ساعت فرق میکنه، خسته اومدم، حالا یادش میفته با جارو هم بکنه و صدای جارو برقی هم بلند میشه، به طوری که هم منو اذیت میکنه هم نمیتونم اگر بخوام تلویزیونی ببینم و استراحت بکنم انجام. ما این کارا رو باید برنامه‌ریزی کنیم و بعدم اگر به من بگن یه شرایط اضطراری پیدا شده و در نتیجه اون دوستشون مایل ایشون رو ببینه، من کاملا میتونم بفهمم، ولی برای فقط خوشحال کردن و راضی کردن خودشون یا وقت کشی یا حوصله‌شون سر رفته یا یه موضوعی که میتونه صبر کنه تا فردا اونها در وقتی که شما نیستید و میتونن ازش استفاده کنن همدیگر رو ببینن، هیچ من ذلیلی براش نمیبینم. یعنی این رعایت ها هست عزیز، اسم اینا نه فداکاریه نه گذشته نه تحمله، اسم اینا نوعی مشارکت و همکاری است. روزی که من تنها اینجا هستم میتونم الان پاشم و برم، ولی الان اینجا که هستم من باید اینجا جلوی این دوربین بنشینم. من روزی که تو خونه هستم میتونم تلویزیون رو برای خودم روشن و خاموش کنم یا از این کانال به اون کانال برم، ولی اگر شما هر کس، حتی یه بچه 2 ساله 3 ساله من که به اون تلویزیون نگاه میکنه کنار من نشسته باشه، من بدون موافقت و رضایت اون این کارو نمیتونم بکنم. بنابراین در این گونه موارد مسئله این نیست که ما چون با هم ازدواج کردیم ولی با تحمل و گذشت فرکاییم، نه، ما با قبول ازدواج پذیرفتیم، از هزاران هزار مزیت اون بهره میگیریم، در این حال ناچار باید از برخی از آزادی ها و حقوق خودمون بگذاریم. این در صحنه حتی کشوری هم همینه، ما میام از یه مقدار آزادی ها حقوق خودمون میگذاریم، اون رو تفویض میکنیم به دولت تا اون بتونه حافظ آزادی و احتمالاً رعایت حقوق بیشتر ما باشه. یعنی یک معامله است که بر اساس قرارداد صورت بگیره. بنابراین به گونه ای که شما موضوع رو برای من مطرح فرمودید، من اصلاً جایی برای گفتگو نمیبینم. تکلیف کار بسیار بسیار روشنه و اون دوستان همسرتون هم باید بدونن که نباید چه میکنن. معلومه که اونا اگر وقت بیشتری دارن، فرصت بیشتری دارن، به ویژه چون ازدواج نکردن، اون زمانی که معمولاً افراد متأهل که شبها از کنار هم قرار میگیرن، اونا باید از صحنه برن بیرون، اونا باید یه فکری برای خودشون بکنن تا اینکه حالا راهی بشن. و اینکه اونا دوست همسر شما هستن، مادام که دوست شما و فرض کنید فرزندان شما نیستن و یا فرزندان شما و شما اشتیاقی به دیدارشون ندارید، اونا قرار نیست همچی دعوتی رو از خودشون به عمل بیارن یا یه چنین دعوتی رو که ای بسا مبتنی بر تعارف هست بپذیرن، و ضمناً همسر شما هم قرار نیست همچین کاری رو بکنن. اینی که به گونه ای که شما فرمودید اصلا ارتباطی به مسئله خودخواهی نداره عزیز. یعنی ما به عنوان یه انسان قرار است که برای خودمون تصمیم بگیریم. ما وظیفمون در حقیقت برآوردن احتیاج ها و نیازهای خودمونه. ما قراره در یه شرایطی که هستیم خودمون رو اول بدونیم، چون که شما برای خودتون اولید، همسرتون برای خودش اوله. من قرار نیست در مقابل شما نباشم یا هیچ باشم، من اونجا جایی ندارم، معنایی نداره. یعنی اونجایی که خانه شماست و منزل شماست، همونطور که قانون هم اجازه ورود هیچ کس رو نمیده، ما هم قرار نیست اون آزادی رو و حق انتخاب و اختیار رو به هم بزنیم به دلیل اینکه من میخوام اگر تو نمیخوای، در حالی که اولا کل مسئله زیر سواله و دوم را میتونن یه وقت دیگه بدون اینکه مسئله و مشکل و مزاحمتی برای دیگری فراهم کنن اونها رو انجام بدن. این است که اینکه شما OCD دارید یا ندارید فقط ایشون رو یه مقدار بیشتر مواظب میکنه که همسر من اگر گیر و گرفتاری داره، چون وظیفه زن و شوهر نسبت به هم مواظبت و مراقبت از جنبه های حساس و شکننده و به هر حال آسیب پذیر همسرشه. اصلا اینکه از داستان همسر همینه، نه اینکه تازه من یه زخمی هم ببخشید نمکی هم به روی اون زخم بریزم. من اگر ببینم که مثلا زن و شوهری، همسری عذر میخوام، اشکالی داره، مسئله‌ای داره، این وظیفه اون در حقیقت همسر دیگر است که مواظب اون باشه تا اینکه اون رو بخواد مطرح کنه. اینکه من واقعا بر اساس ماجرایی که شما تعریف کردید، من هیچ جایی و دلیلی برای اینکه ایشون شما رو خودخواه بدونه نیست. مفهوم خودخواهی وقتی است
که ما به دیگری رنج میدیم به خاطر خودمون. یعنی من کاملا میتونم اگر قرار باشه این لغت سلفیش و خودخواه رو به کار ببرم، اگر، تکرار میکنم، اگر ماجرا آن است که شما فرمودید همسر شما که خودخواهه که به خاطر خوشحالی خودش یا نمایش این که من ببین چه خانم خوبی هستم، دوست من که تو اگر ساعت 9 هم خواستی بیای من برات آماده هستم، رنج دیگری رو موجب میشه. ایشون از خودش میتونه مایه بگذاره، رنج خودش رو میتونه ببره و لذت دیگری راشته باشه، ولی نه اینکه من به هزینه دیگری به فرد دیگری لذت بدم. نه، اتفاقا اینجاست که موضوع خودخواهی مطرح میشه و اینکه یه آدمی برای خودش یه حقوقی قائله یا آدمی برای خودش یه حریمی قائله یا آدمی برای خودش یه وقت خصوصی و فردی و شخصی قائله یا آدمی بخواد که بعد از کار روزانه استراحتی بکنه و اگر دیداری هست با رضایت و توافقش باشه، به نظر من ابدا گفتگویی برای موضوع خودخواهی نداره. آقای دکتر ببخشید من یه خواهش میتونم ازتون بکنم؟ بفرمایید. من چون همسرم منزل نبودن، ایشون همین الان اومدن، من میتونم شما فرصت دارید با ایشون صحبت بفرمایید؟ آخه اگر ایشون داستان من شما رو نشنیدن خیلی فایده ای نداره. نه ایشون نشنیدن. حالا بهشون بگید، حالا بهشون بگید که داستان من شما رو بشنون. عرض کنم که این برنامه چه ساعتی تکرار میشه؟ امشب متاسفانه نمیشه، یعنی الان 6 تا 8 بعد از ظهر یک شنبه 6 تا 8 صبح خواهد بود، بنابراین مجبورید. شما کجا زندگی میکنید؟ ما در کانادا هستیم. من مورد دیگه هم که میخواستم، البته اگه فرصتی داشته باشم باتون ببخشید مطرح بکنم. بفرمایید چند دقیقه. ما در یک شهری بودیم که خودتون میدونید که کانادا کلا از نظر هواش و اینها به چه صورت هستش. ایشون حدود 6 ماه پیش بود، ما 15 بذار من از اتاق اجازه بدید، من چون مشکل تلفن ها رو داشتیم اتاق فرمان خواهش میکنم، همه خطای ما پر هست، این خطا رو لطفا بگیر ولی بعد از 3 دقیقه قطع میشم. ممنون میشم، ببخشید، بفرمایید. خواهش میکنم. حدود 15 سال بود که در یکی از شهرهای غربی بودیم که خب هواش سرد بود و من مجبور بودم به خاطر کارم اونجا باشم. تا اینکه خانمم همیشه اعتراض میکردن نسبت به هوا و سرمای هوا، ایشون تصمیم گرفت که حدود 6 ماه پیش اومدن به ونکوور. منم خب بناچار قبول کردم به خاطر که ایشون خوشحال باشن و زیاد به اصطلاح اعتراض نکنم، من این مسئله رو قبول کردم. نه سب کنید. نه، ما محل زندگی با توافقه. بعدم مسئله آب و هوا برای یه دهی بسیار مهمه، اینه که اگر شما من بفرمایید که من اون هوای سر رو دوست داشتم، ایشون این هوا رو دوست داشت، من تازه با توجه به اون بحثی که راجع به لذت و درد کردیم حق رو میدم به کسی که رنج میبره، نه شما. اگر به من بگید که از نظر شغل و کار و درآمد که مربوط به همه خانواده است، من اونجا 1000 دلار در میآوردم، اینجا 500 دلاره، ولی ایشون انتظار 1000 دلار داره، خب حرف شما درسته، ولی اگر یک اونجا 1000 دلار در میاردید اینجا هم نزدیک اون در میارید، دوم اگر کمتر در میارید ایشون و بچه ها راضی هستن که به گونه ای که شما بیان فرمودید این حق انتخاب با شما هم نبوده، یعنی مگر دلایلی داشته باشید که من به خاطر این جابجایی از نظر شخصی رنج میبرم، اذیت میشم، آسیب میبینم و ضمناً توقع و انتظار شما همچنان اون هست که من زندگی رو آنچنان فراهم کنم در حالی که اینجا نمیتونم، اون بحث داره، ولی اینکه شما یه جایی بودید که سرد بوده و همسرتون و بچه ها اذیت میشدن، بعد ایشون آمده یه جایی که هواش بهتره، شما باید سپاسگزار ایشون باشید که این کار کردن، اینجا رو نمیفهمم. فقط میخوام مطمئن بشم صورت مسئله من بهتون عرض میکنم. من به خاطر کارم مجبور بودم تو اون شهر باشم، چون به غیر از اون استان جای دیگه من تو مثلا چون تو کارهای نفتی هستم، جای دیگه یعنی ونکوور برای من هیچ چیزی نداره، هیچ درآمدی نداره. بچه ها هم من پسرم اصلا مایل نبود پسر بحث دارم، ولی خب دخترم چون دانشگاهشو تموم کرده بود و اینها، ایشون تمایل داشت دخترم بیاد. در هر صورت اینها اومدن، من هم قبول کردم که چون کارم طوری بود که
میتونستم ماهی یه بار بیام اینجا ونکوور یا چند روزی ببینم. خب یه نظر مسئله دوری بود، یه نظرم مسئله مخارج اضافی از نظر پرواز از اون شهر به ونکوور، ولی تمام اینا رو من قبول کردم. منتها الان مسئله سر اینی که سب کنید چون من دخترم اصلا میگفتش که من از کل کانادا خوشم نمیاد، میخوام برگردم ایران، ترجیح میدم الان برم ایران. دختر من یه حدود دو ماهی که رفته ایران و خانم من میگه که همون صحبت رو میکنه که نه حالا من یک سالی هم من برم ایران با این بچه، بعد ببینیم چی میشه اونجا، آیا میمونیم یا نمیمونیم. من سوالم از شما اینه که من پسر من 10 سالشه اینجا به دنیا اومده، آیا به نظر شما این کار درستیه که اینا بلندشن برن ایران و این تغییرات برای بچه من؟ اینو من میخواستم خدمت نظرتون سوال. نه ببینید عزیز، نه این موضوع زندگی زناشوییتونه. ببینید من اولا مطلب رو درست نفهمیدم، ممنون میشم یا تلویزیون دورا دور ببینید، چون من میخواستم یه مسئله رو تصحیح کنم. من فرضم بر این بود که شما از اونجا آمدید و در مثلا ونکوور رای زندگی میکنید، ولی اگر اونا اون محل سرد رو ترک کردن و آمدن، خب اون یه گفتگوی دیگری است، یه بحث جدی است و من نمیخوام وارد اون گفتگو بشم، برای که برمیگرده به یک واقعا شدت سرما و حساسیت و تنها بودن که معمولا هست، دو برمیگرده به اینکه آیا واقعا هیچ جای دیگه برای شما کار نیست یا کار دیگری نیست، و اصلا چرا یه همچه انتخابی از آغاز شده، موافق و مخالف چه بوده. یه مقدار این بحثای که چند تا تیکه داره، اما در خصوص اینکه حالا ایشون راهی ایران میخوان بشن، خب اون یه مقدار بحث دیگری است، چون اصولا تعریف خانواده زیر یه سقف بودن هم هست و در بیشتر موارد هست، مخصوصا وقتی بچه ها هستن. عذر میخوام. بنابراین من فکر میکنم که این موضوع رو باید جدی گرفت، یعنی یه بحثی است بسیار سنگین. علت سنگین بودنش هم اینه که اگر به درستی باش برخورد نکنید، اگر همدیگر رو وادار کنید به کاری و یا احتمالاً یه راهی رو تحمیل کنید به دیگری، در دنیای امروز احتمالی که زندگیتون از هم بپاشه و همه آسیب ببینن و بچه هم این وسط از پا در بیان هست. این موضوع جدی است، این موضوع شوخی نیست که احتمالاً من و شما یا من حداقل با اطلاعات کمم بتونم درگیر بشم. حالا اگر قسمت اول نبود میخواستم این کار بکنم. حالا یه پیشنهاد بهتون دارم، اگر اولا همسرتون عرایض منو بشنون، چون خوشحالشون نخواهد کرد، اونو بشنون، و اگر دلتون خواست مثلا هفته آینده روی خطش بیارید، ولی هر دو با هم باشید، و اگر دلتون خواست موضوع ماندن در ونکوور رو یا رفتن به ایران رو یا بردن فرزند رو، اینا رو دلم میخواد بشنون، برای اینکه به نظر میرسه من با یه خانواده یه مقدار به هم ریخته روبرو هستم. حالا وقتی خانواده در یه جهاتی به هم ریخته، حالا انتظار این که دیگری رفتار درستی داشته باشه و از خودش و حق و سهمش بگذره، خب وقتی که واقع بینانه نیست. من میخوام ببینم واقعا چگونه زندگی بوده و هست، و اون وقت شاید بشه نظری داشت. بذارید این قسمت دوم رو برای مثلا هفته آینده یا هر زمانی که هر دوی شما اگر مایل بودید و همسرتون بعد از شنیدن عرایض من اگر تمایلی داشتن در خدمتتون هستم، خوشحال میشم بشنوم. منم به پیام هستم، اجازه بدید ازتون خداحافظی کنم. خیلی ممنون، لطف کردید. تمنام کنم، خواهش کنم. بینندگان ارجمند، بعد از چند پیام با ما باشید. بار دیگر استاد یگانه آواز ایران از دل ملتی میخواند. کنسرت با شکوه محمد رضا شجریان و گروه شهناز در آمریکا. برنامه تور بهار 2012، پنجشنبه 19 آوریل بوستون، جمعه 20 آوریل نیویورک، یک شنبه 22 آوریل واشنگتن دی سی، شنبه 28 آوریل درهم، یک شنبه 29 آوریل آتلانتا، شنبه 5 می لس آنجلس و یک شنبه 6 می کاپرتینو. لطفاً جهت کسب اطلاعات بیشتر به شجریان.info مراجعه کنید. علاقمندان به اشیاء و لوازم عتیق و آنتیک، توجه بفرمایید.
حراجی بی نظیر از مجموعه نفیس و متنوع از مبلمان و تاپستری، تابلوهای نقاشی، مجسمه های برنز آج، آلات موسیقی، شمعدان و لوس، ساعت های رومیزی و دیواری، گلدان، میز و صندلی های آنتیک و بسیاری لوازم دیگر با قدمت چند صد ساله در شهر اورنج برگزار می گردد. شنبه 14 و یک شنبه 15 اپریل 2012 ساعت شروع حراج 12 ظهر. مشکل پسندان و علاقمندان به این حراج بی‌نظیر می توانند با مراجعه به سایت های liveauctioneers.com و donpriestleyauction.com اطلاعات لازم را کسب نموده و یا با تلفن 714-633-2437 تماس بگیرند. این اشیا برای بازدید علاقمندان در محل حراج هر روزه از 9 صبح تا 10 شب آماده می باشند. آدرس 1319 West Catalla Avenue, Orange, California. شرکت ترانه با افتخار ارائه می کند. سعید محمدی در آلبوم همیشه دیر. بهترین آلبوم سال. گروه حقوقی کلارک فاونتن با مجموعه 120 سال تجربه کاری در سراسر آمریکا می تواند دعاوی حقوقی شما را در موارد تجاری، کاری، صدمات بدنی ناشی از اشتباهات پزشکی و تصادفات اتومبیل بدون پیش پرداخت قبلی انجام دهد. شما در صورت موفقیت در دعاوی حقوقی خود به ما پرداخت می کنید. برای مشاوره رایگان با سیروس نیاکان عضو گروه حقوقی کلارک فاونتن تماس بگیرید. کسب موفقیت را با bullseyetraders.com برای داشتن درآمدی روزافزون در بازارهای سهام تجربه کنید. برای کسب درآمد روزافزون و یادگیری صحیح خرید و فروش شاخص‌ها در بازار سهام آمریکا با من فرامرز وحدت‌شعار و bullseyetraders.com همراه باشید. شما با فراگیری خرید و فروش بازار سهام و شاخص‌ها توسط bullseyetraders.com و فقط با استفاده از کامپیوتر خود، بدون داشتن مکانی برای بیزنس، بدون داشتن ارباب رجوع، بدون داشتن هزینه اجاره و بدون داشتن کارمند، درآمدی روزافزون را تجربه خواهید کرد. bullseyetraders.com. همسر جون، راه آسان آشنایی با همدم و همسر دلخواهتون. داشتن یار و همسر برابر نشان خردگرایی و بینش است، زیرا نه تنها عشق و دوستی و رسایی رو به زندگی شما می آورد و در تندرستی و بهداشت روان به شما کمک می کند، بلکه پژوهش‌ها نشان می دهند که زندگی زناشویی شما همیشگی و پایدارتر می شود. پس در هر شهر و کشوری که هستید در مؤسسه همسر جون نام نویسی کنید تا من پروین زمانی با تخصص در کار همسریابی شما را با همدم و همسری تحصیل کرده، برازنده و همتراز و مانند خودتان آشنا کنم. مهاجرت از طریق ازدواج توسط مؤسسه همسرجون.com چنانچه دارای شرایط مناسب باشید. برای آشنایی با سرویس مؤسسه همسرجون نخست به وبسایت همسرجون.com مراجعه کنید. 818-450-6744. لطفاً برای تماس با نماینده همسرجون در ایران با شماره ایران بر روی صفحه تماس بگیرید. همسرجون.com. کیفیت عالی، صدایی برتر، قیمتی مناسب بدون هیچ گونه چارج اضافی، کارت‌های تلفنی پلنت آنلاین. کارت‌های تلفنی پلنت آنلاین را می توانید از فروشگاه‌های معتبر ایرانی چون سوپر سامان، کیو مارکت، سوپر دیدار، انسینو گلت مارکت، کتاب سرا، کوشر بازار، استار مارکت، استار لایت گیفت شاپ، سوپر جاویدان، سوپر تهران، وودلند هیلز مارکت،
سوپر کالیفرنیا، سانتا مونیکا گلاد مارکت، ایلات مارکت، ولی گرین گروسری، گلاد مارکت، سامز کوشر مارکت تهیه فرمایید. کمپانی پلنت آنلاین از تمام ایالت‌های آمریکا نمایندگی می‌پذیرد. چنانچه در خصوص آوردن پول از ایران به آمریکا و قوانین جدید اوفاک، همچنین قوانین جدید بعد از تحریم‌های اعمال شده بر ایران، علاقمند به کسب اطلاعات بیشتر هستید، از شما دعوت می‌کنیم به سری برنامه‌های ایران محضر، دفتر خدمات حقوقی و مشاوره قضایی دکتر مهدی حائری، حقوقدان و کارشناس قوانین ایران و آمریکا و مشاور امور اوفاک توجه فرمایید. هر سه شنبه 9 تا 10 شب به وقت لس آنجلس و هر یک شنبه 5 صبح به وقت لس آنجلس و 2 بعد از ظهر به وقت اروپا. مرکز بهزیستی بیولی هیلز با افتخار تقدیم می‌کند. 205 سی دی و 103 دی وی دی با شرکت و همکاری 30 نفر از استادان و فرهیختگان جامعه ایرانی. این مجموعه شامل سمینارهای آزادی، انسان و عشق، ازدواج و خانواده، خوشبختی، علم و شبه علم، شخصیت سالم و نرمال و شخصیت ناسالم یا اختلال شخصیت است. همچنین دکتر فرهنگ هلاکویی از برنامه‌های تلویزیونی و کنفرانس‌های خود مجموعه دیگری را ارائه می‌دهد. پرورش و تعلیم و تربیت کودکان و نوجوانان از تولد تا 19 سالگی، ترس، اضطراب و وحشت، افسردگی، خشم و عصبانیت، استرس یا فشار روانی اجتماعی، چرا ازدواج، چرا طلاق، 50 باید و نباید در زندگی زناشویی، خانواده تک سرپرست یا سینگل پرنت، راز و رمز موفقیت و اگر جوان بودم. برای سفارش این سی دی ها و دی وی دی ها لطفاً یا با تلفن 310-926-5026 و یا وبسایت www.drholakui.com تماس بگیرید. بینندگان گرامی، تماشاگر برنامه رازها و نیازها هستید. با بیننده ارجمند بعدی گفتگویی خواهیم داشت. رازها و نیازها بفرمایید. الو، بفرمایید. دوستان خوب ما با تلویزیون، ما کمی فاصله داریم اگر برنامه را از اون طریق تعقیب میکنید. بفرمایید. رازها و نیازها بفرمایید. سلام. سلام. من آسیم خیلی خوب نیستش. عیبی نداره. ما هم در بیزانی آمدم. هر دو هم دیگر رو میفهمیم عزیز. نگران نباش. چون بیننده های ما فارسی بلدن یا برخی مثلا در ایران هم جای دیگه، من باید مشکلی ندارم. خیلی نگران. منم فارسی بلد نیستم. بگو عزیز جان. باشه. من سوالی داشتم. مامانم گفتش که از شما بپرسم ببینم چجوری بتونم خودم رو کمک کنم. من در خیلی چیز تو زندگیم خیلی خوب میکنم. درستم خوبه، با دوستم و فامیلم خیلی راضی هستم، خیلی زبون بلدم، ولی تنها چیز که احساس میکنم برم یکم سخت هست این هستش که وقتی که من بچه بودم یکم اضافه وزن بودم. بچه هم خیلی از من مکفان میکردن. آره دیگه، مسخره میکردن. اوکی. سرشنم پسر بودن. الان هم که بزرگ شدم برای من سخته که برم با اگه یه پسری ازم خوشم بیاد، برای من سختی که
بهش نشون بدم که دوستش دارم، که باش برم بخوام دوستش باشم. اینم فکر میکنم که شاید برای اینکه چون که بچه بودم پسر از من میخندیدن، ولی الان دیگه من لاغر شدم، فکر میکنم که خوش قیافه هستم، ولی هنوز این برای من خیلی سخته. ببین عزیز، اولا من خیلی خوشحالم تو اینجوری هستی، اقلا پسرها از دست تو اذیت نمیشن، آسیبم نمیبینن، بنابراین چه خوب. اگر پسرها چه شانسی آوردن. ببین عزیز، حرفی که میزنی درسته، یعنی من و تو اگر یک حادثه‌ای که مثلا بی ضرر بوده، بی خطر بوده، بی درد بوده، برای ما یه زمانی با درد همراه شده، این دوتا حالا با هم قفل میشن، حالا اون موضوع با درد یا نگرانی همراه میشه و هر زمان که حالام تو زندگی ما پیدا بشه خودشو نشون میده. مسئله شرطی شدن یا کاندیشنینگ همینه دیگه. من اگر فرض کن که زنگو بزنم، حالا داستان پاولوف و کاری دارم، زنگ بزنم بعد بخندم، بعد از یه مدتی که زنگ بزنم مثلا دیگری میخنده، برای که میتونه من میخندم، یا خود من هر وقت صدای زنگو بشنوم لبخند میزنم. حالا پس این عادیه، اما اینکه تو وقتی که کوچولو بودی یا بچه بودی به دلیل اینکه اضافه وزن داشتی، که معمولا توی دبستانها بچه‌ها همدیگر اذیت میکنند و آزار میدن، سر به سر تو میذاشتن، مسخرت میکردن، به هر حال کاری که البته درستی است، ولی بچه‌ها تو این سن و سال مثل اینکه تنها تفریحشون و ضمناً برای خراب کردن دیگری و پوشوندن عیب خودشون این کارو میکنن بوده، ولی تو قرار هست که بر اساس کودکیت مثلا 6 سالگی 8 سالگی به موضوع نگاه نکنی. من که نمیتونم بگم چون وقتی که بیبی بودم این کارو میکردم یا تو بغل مادرم بودم، خب حالا میخوام برم تو بغل مادرم، خب تموم شده. تو باید بدونی که یه روزی پسرها و دخترها، که البته پسرها میگی بیشتر بودن، بیشتر بودن، برای که بعد جنستر هستن یه ذره، به هر حال مسائل دیگه ای مطرحه، به تو میخندیدن، تو رو مسخره میکردن به خاطر وزنه. اگر امروز همون وزن رو داشتی، بیشتری هم داشتی، مهم نبود. یعنی تو قراره با موضوع امروز برخورد کنی. اینکه کسی یا یه کسان تازه دیگری 5 سال قبل 10 سال قبل با تو یه کاری کردن، به این ها چه ارتباطی داره؟ دوم، موضوع بیش از ایناست. یعنی مسئله تو برای خودت یه مثلا زمینه ذهنی درست کردی، یه مقدار فکری رو در خودت رشد دادی، بزرگش کردی، که پسرها چون این کارو میکنن، تنها پسرها نیستن که این کار بدو میکنن، پسرها اصلا بدند. ببین اشکال کار اینه، یعنی تو یه رفتار رو که بیهیویر بوده کردی هویت و شخصیت، یعنی آیدنتیتی اند پرسونالیتی، اونجا مسئله است. یعنی گفتی پسرها این کارو بد میکنن پس پسرها بدن، دخترها این کارو بدو میکنن پس دخترها بدن. نه، دخترها اون کار بدو میکنن، پسرها اون کار بدو میکنن، ولی بد نیستن. به علاوه تو البته دلایل دیگه هم هنوز میتونی داشته باشی، چون برات اون موقع مسئله بدنت و جذابیتت برات مهم باشه، اینکه زیبا باشی یا جذاب باشی، اترکتیو باشی، حالا یه دودلی و تردیدایی داری و یه کمی نگرانی، ولی عادیه. فقط تو قراره مثل هر موضوع دیگری به خودت بگی که من یه زمانی در یه شرایطی یه کسانی با من یه رفتاری داشتن، حتی چه خوب چه بد، ولی حالا من از اون زمان 10 سال گذشته، من یک کسی دیگه ای هستم، اونها هم یک کسی دیگه هستن، شرایط هم عوض شده، من چه دلیل داره که فکر کنم باید همون گونه باشه؟ اگر تو فرض کن دوستت توی خیابونی که اتومبیلش هم سفید تصادف کرد، که تو نمیتونی بگی من دیگه از اون خیابون نمیرم، اتومبیل سفیدم نمیخرم، آخه اون تصادف نه ارتباطی به اون خیابون داره جز در شرایط استثنایی، نه به اون رنگ سفید. پس بنابراین تو قرار نیست از یه موضوع، از یک ایونت، حتی اگه تکرار شده، بیای جنرالایز کنی، تعمیمش بدی و قاعده و قانون بسازی، رولز و رگولیشن بسازی، یا ازش یه کانکلوژن و نتیجه گیری عجیب و غریب بکنی. بنابراین اون حادثه بوده و تو هم باید بدونی، یعنی من وقتی که مثلا بدونم وقتی که کوچولو بودم از یه چیزی بدم میامد، حالا که بزرگ هستم و اون چیز نه بد اومدن داره نه نگران کننده است، اتفاقا باید یه ذره در مسیر جبرانی شرکت کنم، به سمتش برم برای اینکه خاطرم آسوده بشه. ولی الان تو این سن و سالی که داری، به هر حال همیشه یه مقدار
عدم تمایل ها یا فرض کنید یه مقدار موانع اینهبیشن ها هست برای این روابط، تو اون رو هم به اون موضوع مرتبط کردی، ولی الان جای نگرانی نیست عزیز. فقط مهمش اینه که یه پسر رو تا حدودی دورادور بشناسی، خاطر داسوده بشه که در یه زمینه‌ای با هم شباهت‌ها و توافق‌هایی داری، با یه دوستی خیلی ساده با یه گفتگو آغازش کنی، ببینی که احتمالاً این رابطه به کجا میرسه. ولی دلیل نداره که به یک باره همه رو بذاری کنار و چون مثلا یه آدمی کثیفه بگی آرا بهتر زنده هم نباشه. خب هست که هست، بعدم اون مال گذشته بوده. خودم اذیت نکن و یادت این باشه که من و تو قرار خودمون رو خوب بدونیم برای که هستیم، خودمون رو خواستنی و دوست داشتنی بدونیم برای که هستیم. فقط باید فرد مناسب رو پیدا کنیم که در این خوبی که او هم با ما شریکه، این ارتباط یه دوستانه‌ای رو که ما می‌خوایم داشته باشیم داشته باشیم. درست مثل که یه رستورانیه، یه شهری است 1 میلیون نفر توشن، ولی اون فقط 100 نفر رو میتونه تو این رستوران غذا بده. مهمه که از این 1 میلیون نفر 100 نفر فکر کنن اینجا جای بهتری است برای اونا برن غذا بخورن، ولی قرار نیست هر 1 میلیون نفر اونجا بریزن. تو هم قرار نیست که همه رو بخوای به سمت خودت جذب کنی یا بری سراغ گذشته بگی چون در 10 سال قبل 8 سال قبل پسرا منو مسخره میکردن که ای بسا ای کسای دیگه هستن، حالا این پسرا رو من باشون مسئله و مشکل دارم. نه، یه ذره آهسته تر حرکت کن، بدون که اون زمینه های شرطی شدن و نتیجه گیری های تو در اون حالت های کاندیشنینگ و مسئله کانکلوژن های توی که غلطه و مال گذشته است، مال امروز نیست. و امروز این آدم ها میتونن حتی برای تو بهترین دوست باشن، حتی یه جوری اگر در تو حسنی میبینن اون رو نشون بدن، یه چیز خوبی میبینن، حتی بدیهای تو رو اگر داری پنهان کنن و از تو دفاع کنن اونجایی که لازم است، اگر ضرورتی داشته باشه. نه، اینا اون آدما نیستن، موضوع اون موضوع نیست. تو هم که اخیراً دیگه به قول خود لاغرم شدی، خوشگلم شدی، خوبم هستی. تازه اگر به همون اندازه وزن اضافه داشتی و حتی خودت ناراحت بودی، احتمالاً قرار نبود که درباره این آدما اینجوری قضاوت کنی، چون این it's not fair, it's not just، منصفانه و عادلانه نیست که تو اونا رو اون بچهای 10 سال قبل بدونی و اونا رو که یه کار بدی میکردن آدمای بد بدونی، حالا اونا رو به این آدما مرتبط کن. این دیگه اصلا نه منصفانه است، نه واقع بینانه است، نه واقعا رفتار درستیه. بنابراین آهسته حرکت کن، مطمئن باش بعد از یه مدتی اینا رو میتونی پشت سر بذاری. برای خوشحال شدم باهات صحبت کردم. مرسی، خیلی ممنون. خواهش میکنم. مرسی عزیز. رازها و نیازها بفرمایید. الو، من شما رو اصرار داشتید که روی خطش بیارید و آوردم، میخوام بعدن گله نکنید چون 2 دفعه قبلا گفتید من روی خط بودم و رفتم. الو، مثل اینکه باید حالا خطتون قطع شده باشه. اجازه بدید با دوست دیگری. الو، بفرمایید سرکار خانم. الو، سلام آقای دکتر. سلام، ممنون میشم اگر کمی بلندتر صحبت کنید، من صداتون آهسته دارم. کم بله، سلام، کمی بهتر شد، بفرمایید. بله آقای دکتر هلاکویی، من میبخشید مسئله مشکلی دارم برای بچه‌م که این 14 سالشه، دختر من آتیزم داره و حرف نمیزنه و در محیط منزل همیشه خیلی بچه خوشحال رو تا اونجایی که من و پدرش تونستیم نهایت عشق و علاقه و موقعیتی برای بچه به وجود آوردیم که خوشحال و تا مقداری در محیط خونه این احساس راحتی و بیرونم همینطور. حالا من مشکل اصلی اینه که شوهر من پدر ایشون 2 ماه پیش فوت کردش و من نمیدونم که چجوری میتونم. این بچه خب همه چی میفهمه، حرف نمیزنه، ولی شعور و فهمش همه چی رو میفهمه، هر چی بهش میگم هم میفهمه، چه به فارسی چه به انگلیسی. به خاطر اینه که مقداری رفتار بهش به انگلیسی میگن تنشروم داره، من نمیتونستم برای مراسم و اینها اینو ببرم که ببینه، اصلا عملی نبودش. نه، مقصود نه، سب کنی سب کنی، مقصودتون از مراسم چیه؟ تشییع جنازه و تدفین؟ نه، اون اصلا درست نبوده خانم. ای 14 ساله بود، مثلا با بچه های زیر 16 سال برای بردنشون به مراسم دفن و تدفین و اینا سخت مخالفم. آسیبا اینا، بله، به منم ریکامند نشد این کارم بکنم. نه خب، بنابراین خب نبردید که نبردید، قرار نبوده ببرید. بله،
حالا مشکل من اینه که الان در منزل، خب این بچه میاد جای خالی پدرش رو میبینه، یه مقداری تو اتاقش میاد، احساس میکنم دنبالش میگرده. به نظر شما من چجوری به این بفهمونم که چه اتفاقی افته؟ آیا اصلا باید راجبش بهش یه چیزی یه جوری حالی کنم به صورت قصه، به صورت نه برای چی قصه؟ با پکس کار میکنه، با عکس کار میکنه. نه ببینید عزیز، البته معلومه که آتیزم یا در خودماندگی شدید داره، برای که بنابراین به نظر من نبگید عزیز. ببینید اون در دنیای خودش باید موضوع رو متوجه بشه. برای این مقدار مطالعات درباره بچه های آتیستیک و در خودمانده نشون داده که اینا اعتنایی به بیرون و واکنشی نسبت به اتفاقات دیرون ندارن، ولی موضوع رو میفهمن و موضوع رو هم تو گفتید متوجهن. بنابراین خیلی راحت به نظر من و نگرانم نباشید. حرف این است که متاسفانه پدرت که تو رو دوست داشت، من رو هم دوست داشت، فوت کرده و اصلا مسئله مرگ پدر رو براش مطرح کنی اصلا جایی برای پنهان کردن و یه جور دیگه وانمود کردن نیست، برای که اون دوگانگی و تضادها آسیبا و خطراتش خیلی خیلی بیشتره و ضربه های شدیدتری میزنه. مثلا دلیلی نمیبینم که شما در این باره دودلی داشته باشید. ببینید اصولا عزیز، اصلا جایی برای پنهان کردن این موضوع ها نیست برای هیچ کس. شرایط استثنایی یک در میلیون شاید من بتونم بفهمم، ولی نه واقعا در مواردی از این قبیل. احتمالم داره که به خاطر آنچه که میگید واکنش هایی که نامناسبه نشون بده یا برای مدتی حالش و وضعیتش به هم بریزه، ولی چاره ای نداری چون اون پنهانکاری خطر و آسیب بیشتری رو براش به وجود میاره برای همه گروه ها. البته من یه مقداری مثلا باهاش صحبت کردم که مرسدس که بابا جونی مریض بوده و این دیگه نمیاد پلوما، he's gone, he's in a better place، ولی دیگه بیشتر از این نمیخوام که تو دیتیل به قول شما حرفی بزنم. ولی خب من چون پروفشنال نیستم و اطلاعاتی در این مورد هیچ وقتم پیش نیامده، برای همین خواهش کردم که از شما برای من بگید که آیا احتیاجی هست اصلا من در این مورد باز زیاد حرف بله نه را زیادشو نمیخوام. ببینید مهم اینه که او چه واکنشی نشون میده و پاسخی میده به حرفای شما. اول این است که موضوع رو باید بدونید، چون ببینید وقتی میگید رفته به یه جای بهتر، تعجب نکنید. من بچه‌ای داشتم که با یه همچی حرفایی بعد مثلا میگفتم بریم یه جایی خیلی جای بهتر از اینجاست، غم دنیا میگرفتن نمیخواستن برن. برای اینکه معلوم نیست ذهن کودکان چگونه با موضوع برخورد میکنه. حرف عبارت از این است که پدر فوت کردن، مردن، his dead. این اون چیزی است که شما باید مطرحش کنید. بگذارید او برای مردن تعریفی قائل باشه، بذارید او موضوع رو بفهمه برای خودش یا موضوعی که او ازش میفهمه. عزیز گفتم من نمیخوام بگم که واکنش هایی ممکنه نشون نده، اون رو احتمالش هست و ممکنه که یه مقدار زمینه های مقدار خشم و عصبانیتش در یه زمینه های بیشتر بشه، ولی اجتناب ناپذیره. نگفتنش، مرموز بودن و پنهان بودن همیشه آسیب بیشتری میزنه. این که امروز حتی من بارها عرض کردم که شک خوب هم آدم رو اذیت میکنه، در حالی که یقین بد رو انسان توانایی هضمش و جذبش و دفع اضافهش رو داره. اینه که به نظر من در یه فرصتی که مثلا اگر یه محیط آموزشی میره، اون شنبه یه شنبهی که نمیره فردا یه ذره تو خونه است، مطلب رو باش درمیون بذارید و پشتش هم درگیر هر کاریش بکنید که او دوست داره، به طوری که اون تجربیات بعدی روی اون حادثه رو بپوشونه و خودتون رو هم آزاد کنید و خلاص کنید برای که حرفی رو که باید میذارید زدید. یعنی زیاد نخوام که باهاش در مورد این مسئله نه. زیاد بهش به حالی کنم نه آخه نه. مهم نیست، برای که ببینید عزیز دو تا نکته است. اولا شما ببینید اون چقدر علاقه نشون میده و یا اگر حرفی زدید برن توجه میکنه احتمالاً. دومی که من و شما حرف زیادی تو این زمینا نداریم بزنیم. شما من بگید تو این مجالسی که رفتید که درباره مرگ یادم است چه اطلاعاتی به شما دادن غیر از احتمالاً حرفای به هر حال تسکین دهنده و تسلی بخش؟ اگر گفتن چیز دیگری نیست، بنابراین من چی میتونم بهش بدم و چی میتونم بهش بگم که فکر کنم کمکش بکنه. بعدم وقتی که موضوع رو در یه چارچوب بسته‌ای مخصوصا بچه‌ها ببینن همونجا نگهش میدارن، وقتی پراکندش کنی به جای دیگه مرتبطش کنن. من یه بچه‌ای که مشکل جدی داشت گفته بودن که مثلا پدر بزرگ نمرده، خوابیده، این بچه دیگه نمیخواست بخوابه، یک گرفتاری سر خوابوندنش بود، برای که فکر کرد منم میخوابم دیگه میشم مثل پدر بزرگ و حوادث که راجبه اون. بنابراین نمیشه با این تعابیر و تفاسیر
که برای بچه احتمالاً فرقی نمی‌کنه. بله. حرف زد. این نکته رو من عرض کنم چون بقیه هم میشنوند. اصولاً بچه‌ها این موضوع رو مثلا زیر 6 سال یا 7 سال اصلا جدی نمیگن. مال شما رو میدونم بزرگتره ولی نمیدونم توانش در کجاست. و دوم مهمش اینه که ببینن چیزی تو زندگیشون عوض نشده، به خاطر این اتفاق آسیبی نمیبینن، رنجی نمیبینن و اگر احتمالاً کمبودی از جانب اون عزیزی که از دست دادن هست، دیگران اون رو به مقدار زیادی جبران میکنن. چون بچه‌ها به این موضوع از این دید که با من چه میکرده و چه فایده‌ای برای من داشته نگاه میکنن، تا اینکه من یک کسی رو که برای من اهمیتی داشته یا منو دوست داشته یا من اونو دوست داشتم از دست دادم. بچه‌ها موضوع رو خیلی محسوس و ملموس می‌بینن، حتی میشه گفت به اعتبار بسیار مادی می‌بینن و عیبی هم توش نیست. نتیجتا نگران اینکه تاثیر سنگینی روش بذاره به نظر من اصلا نباشه. بله تمام نمیگم خوشحال. البته میگم من یه مقداری چون برده بودم بچه رو یکی دو بار بیمارستان که پدرش رو میدید، مونده بودم که آیا بهش بگم بیمارستانه یا بهش بگم نه که نمیاد. نه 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 این برای من سوال نه اصلا شما بله منو حل کردید. بله برای که ببینید عزیز یه خطر دیگه است. اگر هیچ شما این داستان بیمارستان رو ادامه بدید، اگر یه روزی خودش یا کسی دیگه بیمارستان داشته باشه میتونه سخت وحشت کنه، یعنی اون وقت باز اون به هم مرتبط. نه حرف عبارت از این است که پدر فوت کرده، به بیمارستانم مرتبطش نکنید. بله. و ماجرا تمامی به بیماری بوده و فوت کرده، یا تا اونم نه پدر فوت کرده، به هر زبونی که خودتون فکر می‌کنید باش راحته. برای خیلی ممنونم از محبتتون و راهنماییتون. خیلی لطف کردی وقتتون رو به من. خواهش می‌کنم. تمنام. بینندگان ارجمند بعد از چند پیام با ما باشید. علاقمندان به اشیاء و لوازم عتیق و آنتیک توجه بفرمایید. حراجی بی‌نظیر از مجموعه نفیس و متنوع از مبلمان و تاپستری، تابلوهای نقاشی، مجسمه‌های برنز عاج، آلات موسیقی، شمعدان و لوس، ساعت‌های رومیزی و دیواری، گلدان، میز و صندلی‌های آنتیک و بسیاری لوازم دیگر با قدمت چند صد ساله در شهر اورنج برگزار می‌گردد. شنبه 14 و یک شنبه 15 اپریل 2012 ساعت شروع حراج 12 ظهر. مشکل پسندان و علاقمندان به این حراج بی‌نظیر می توانند با مراجعه به سایت های liveauctioneers.com و donpriestleyauction.com اطلاعات لازم را کسب نموده و یا با تلفن 714-633-2437 تماس بگیرند. این اشیا برای بازدید علاقمندان در محل حراج هر روزه از 9 صبح تا 10 شب آماده می باشند. آدرس 1319 West Catalla Avenue, Orange, California. مرکز بهزیستی بیولی هیلز با افتخار تقدیم می کند 205 سی دی و 103 دی وی دی با شرکت و همکاری 30 نفر از استادان و فرهیختگان جامعه ایرانی. این مجموعه شامل سمینارهای آزادی، انسان و عشق، ازدواج و خانواده، خوشبختی، علم و شبه علم، شخصیت سالم و نرمال و شخصیت ناسالم یا اختلال شخصیت است. همچنین دکتر فرهنگ هلاکویی از برنامه‌های تلویزیونی و کنفرانس‌های خود مجموعه دیگری را ارائه می‌دهد. پرورش و تعلیم و تربیت کودکان و نوجوانان از تولد تا 19 سالگی. ترس، اضطراب و وحشت. افسردگی. خشم و عصبانیت، استرس یا فشار روانی اجتماعی، چرا ازدواج، چرا طلاق، 50 باید و نباید در زندگی زناشویی، خانواده تک سرپرست یا سینگل پرنت، راز و رمز موفقیت و اگر جوان بودم. برای سفارش این سی دی ها و دی وی دی ها لطفاً یا با تلفن 310-926-5026 و یا وبسایت www.drholakui.com تماس بگیرید. رازها
و نیازها. بینندگان گرامی، تماشاگر برنامه رازها و نیازها هستید. پیش از اینکه با بیننده ارجمند بعدی گفتگوی داشته باشم، به آقای دوستانی که در جنوب کالیفرنیا هستن می‌رسونم که کنفرانس حال و آینده ایران، نگاهی به اوضاع سیاسی، اقتصادی، اجتماعی ایران و آینده اون رو در روز یک شنبه 22 اپریل در شهر ایرواین در اورنج کانتی پلازا با آدرس 2575 مکیب وی خواهم داشت. حال و آینده ایران از ساعت 4 تا 8 بعد از ظهر در ایرواین یک شنبه 22 اپریل. کنفرانس خودخواهی، خوددوستی و عشق رو در سان دیگو در روز یک شنبه 6 می از ساعت 4 تا 8 بعد از ظهر در تالار خانوادگی صوفی برگزار خواهم کرد. ورودی هر کدام از این کنفرانس ها $30 است. همچنین دو سفر 7 شب و 7 روزه در پیش داریم، یکی از بارسلونا در اسپانیا و دیدار از فرانسه، ایتالیا و تونس که از جمعه 29 جون آغاز شده و تا جمعه 6 جولای ادامه پیدا میکنه که هزینه فوق العاده کمی برای کودکان و نوجوانان داره و ضمناً سفری 7 شب و 7 روزه است از ونکوور کانادا به آلاسکا که از جمعه 20 جولای تا جمعه 27 جولای خواهد بود. افزون بر برنامه‌های کشتی، برنامه‌های فارسی و ایرانی برای دوستان در نظر گرفته شده. من هم در هر کدام از این سفرها 7 کنفرانس خواهم داشت. بنابراین اگر مایلید در این سفرها با ما باشید، لطفاً با 1-800-819-91 Commercial Travel تماس بگیرید. این نکته را عرض کنم که استفاده از برنامه‌های فارسی و ایرانی و کنفرانس های من منوط و مشروط به این است که از طریق Commercial Travel اقدام کنید که از نظر هزینه هیچ تفاوتی جز از طریق یعنی شخصی خودتون نخواهد داشت. همچنین اگر در ایران تشریف و مایلید آنچه که من درباره پرورش و تعلیم و تربیت کودکان و نوجوانان از تولد تا 19 سالگی دارم رو به صورت سی دی یا دی وی دی داشته باشید، یا آنچه که درباره مثلث زحمت و نکبت از ترس و استراب و وحشت و هراس و نگرانی و افسردگی و شیدایی و سرخوشی، مانیک دیپرشن، بایپولار، دو قطبی و خشم و عصبانیت و اداره کردن خشم، انگر منیجمنت، میتونید با انتشارات ما و شما در تهران تماس بگیرید. شماره تلفن انتشارات ما و شما در تهران 88-27-07-91 و یا 88-24-36-47 است. با بیننده گرامی بعدی گفتگوی خواهیم داشت. رازها و نیازها بفرمایید. علی، سلام علیکم. سلام، بفرمایید. خواهش می‌کنم. آقای دکتر، من یه سوال داشتم راجع به در واقع ریلیشنشیپ و چطوری میتونید منیج کنید. من پارتنر دخترم با ما یه مدت زندگی میکنه، 2-3 ماه هست. بعد ایشون یه شخصیتی دارن که خیلی زیاد هر چیزی که بگی نقطه مقابلش رو میخواد انجام ده، فرق نمیکنه اون شخصی باشه، کلا شخصیتی دارن که هر چیزی رو میخوان حتما، مثلا شما بگی اینجا بشین حتما جای دیگه میشینن. بعد این یه مقدار تو روابط و کامیونیکیشن سخته. یه نقطه دیگه هم که وجود داره، خیلی کنترولینگ هم میخوان تمام کنترول خونه ما رو به دست بگیرن. بعد خب اوائل من احساس کردم که به خاطر راحتی بچه هم باید خب این کار رو بکنم و ساکت باشم، ولی الان که یه مدت گذشته احساس کنم خب یه شخصی نمیتونه 100% همه چیز رو برای افراد دیگه فراهم کنه و بچه من شاید در دراز مدت بیشتر اذیت بشه. من نمیدونم که چطوری این رابطه رو منیج کنم که به نفع یعنی در واقع راحت باشن همه، به خصوص خیلی من حساسم به بچه هم. به من بفرمایید شما چند تا فرزند دارید؟ دوتا. چند ساله هستن؟ یکیشون 12 ساله و این بزرگ 24 ساله. اون وقت این دختر 24 ساله شما ازدواج کرده؟ بله. داماد چند ساله هست؟ همون سه. به من بفرمایید که چه مدتی است ازدواج کردن؟ مثلا 3-4 ماهی. ایرانی هستن یا غیر ایرانی؟ نه، ایرانی.
شما فکر میکنید که دختر شما و این آقا پسر یا دامادتون آمادگی تشکیل زندگی زناشویی رو داشتن؟ تصمیم ما نبود ولی خودشون اعلام میکردن که دارن. اون وقت چرا با شما زندگی میکنن؟ خود یه سری شرایط هست، به خصوص شرایط اقتصادی آخه شرایط اقتصادی معمولا تشکیل خانواده از آغاز تاریخ تا به امروز این بوده که آدمی میتونه تشکیل خانواده بده که دوتایی، نمیگم یه نفره، اداره زندگی زناشوییشون رو بتونن از نظر اقتصادی داشته باشن. اینا به این موضوع توجهی نداشتن؟ این مجموعه مسئله پیش اومده و الان چیزی که برای من مهمه اینه که الان چیکار کنم. نه آخه سب کنید، ما وقتی که من فرض بفرمایید همه پولم رفتم مواد مخدر مصرف کردم، بگید حالا چیکار کنم، بازم پول ببری برم مواد مخدر، این حال به گذشته مرتبطه. آخه یه پسر و دختری که ازدواج میخوان بکنن تو دنیای امروز، فرض یه نوع استقلال خودکفایی اقتصادی رو نادیده گرفتن. حالا بسیار خوب، اون به کنار. به من بفرمایید که این حرفایی که شما به من زدید رو اگر شما یا من به دخترتون بزنم، او چه میگه در مورد شوهرش؟ در مورد شخصیتی که کاملا میخواد جد مخالف انجام بده، اکری داره کاملا و اونا هم جوری فکر میکنه، ولی خب براش قابل قبوله این. ولی در مورد اینکه کنترل همه چی رو بخواد دست بگیره، اون موافقت نداره، میگه نه. خب یه مقدار شخصیتی داره که دوست داره بیشتر بگه همه چی کار کنه، اینجوری اونو برداشت. آخه اسم این شخصیتی داره، مثل اینکه من بگم من یه شخصیتی دارم و همه چاقو بزنم، اینکه به بهانه شخصیت که آدم نمیتونه بگه طرف آزاد عزیز. آخه این چه استدلالیه؟ یعنی دقیقاً، یعنی من میتونم چیکار کنم که بچه‌م راحت‌تر باشه؟ آخه واسه قصه بچه‌تون راحت‌تر باشه نیست عزیز، ما قراره کار درست و خوب بکنیم بچه‌تون راحت‌تر باشه. آخه درست کار درست حرف این است که نه، آخه شما به من میگید همسرتون، ببخشید دخترتون، اصلا قبول نداره که همسرش نظر مخالف رو داره، چون گفتید معتقده که نه بچه اون قبول داره. حالا خب اگر قبول داره، دومی رو هم که قبول داره، پس با شما اختلاف نظری نداره، چون شما یه جوری بیان کردید. بنابراین میگه که شوهر من کسی است که فقط میخواد مخالفت کنه. یعنی ببین، ما یه اختلال شخصیتی داریم به اسم دیفاین پرسونالیتی دیسوردر، یعنی شخصیت مخالف. یه دو آدم هستن که بگید سرده، میگه گرم، میگه گرم. خب اینا مریضیه. بنابراین شما میخواید نصب کنید. پس این مورد اول. دوم اینکه یه کسی به خودش اجازه بده که برای دیگران تصمیم بگیره، بگه درست و غلط و خوبه بد چیه. خب اینم بیماریه. اینکه اینا نشانه آدم سالم نیست. و اون وقت دختر شما با یه همچی اگر چنینه، من نمیدونم، یه همچی چیزی راحته و میگه که خب این دلش خواهد اینجور، خب با جلوشو گره، باید بگو تو به کار خود دخالت کن. شما همسرتون هم اونجا با شما زندگی میکنن یا نه؟ نه. بنابراین 5 تا آدم اونجایی، ایشون برای 4 نفر دیگه تصمیم میگیره؟ خب باید بهش بگید این کارو نمیتونی بکنی. اونم اصلا تو چیکاره ای آخه عزیز؟ ببینید اصلا من کاری ندارم، ایشون اصلا پسر شما، مگر اگر شما یه پسر 24 ساله داشتید، میتونست بیاد برای پدرش و مادرش و برادرش و خواهرش تصمیم بگیره. و بعدم اصلا من نمیفهمم شما چجوری یه چنین چیزی رو، اصلا حالا با ازدواج کاری ندارم، گرچه هنوز گوشه ذهن من اون سوال هست، به یه آدم میگم که تو در اینجا یه حدودی داری، یه آدمای دیگه ای هستن، یه اصولی هست. شما که اینقدر مدرنی تو تازه ای تو ازدواج میکنید، احتمالا رضایت پدر و مادر و صلاح شرایط دیگر نمیخواید، حالا یه مرتبه میخواید تو زندگی دیگران هم دخالت بکنید. آخه این که با دنیای امروز نمیخونه. شما کجای دنیا زندگی میکنید؟ اروپایید، امریکایید، کانادایید، کجایید؟ ما آمریکا. چه مدتی شما امریکا تشت دارید؟ 8. پسر دختر شما و این آقا پسر چی کار دارن میکنن؟ اون
چون تازه تموم شده. کارهای عادی دارن که البته دختر من کار گرفته ساعتی، ولی اون هنوز نه. چی خوندن هر کدومشون؟ یکی مهندس الکترونیک، یکی کامپیوتر. خب کی تصمیم دارن از خانه برن و احتمالاً زندگی خودشون داشته باشن؟ میتونن همین الانم برن. الان ما یک قسمت از خونمون مستقل، نمیتونن کاملا مستقل زندگی کنن که اصلا ما رو هم ندیدن، ولی خیلی تمایل ندارن که برن این کارو کنن. چرا؟ و من نمیدونم، و من دوست دارم که این کارو کنن. حالا بهشون بگیر خیلی راحت، شما و همسرتون بشین و بگید من فکر کنم صلاح شماست و صلاح ماست که شما اونجا مستقل زندگی کنی. آخه جوونا تازه جان. آره من اینجوری فکر میکنم، ولی از این طرف فکر میکنم هیچ نفر نباید، هیچ کس نباید هیچ کس دیگر مجبور به کاری کنه، ولی خب من گفتم این حرفو بهشون. نه یعنی هیچ دارن. نه عزیزم، هیچ کسی مجبور نیست هیچ کسی به کاری کنیم. بله، ولی مشروط بر این که اون آدم در جای خودش بمونه. بعدم خونه شما که شما نمیتونین بگید من نمیتونم تو رو مجبور کنم از خونم بری، جای من نبوده عزیز. آخه شما یه نظریات و عقاید عجیب و غریبی دارید. یه آدمی میتونه بره اولا زن و شوهر بهتر مستقل زندگی کنن، دوم حالا که خوشبختانه فرصتی هست که مشکلات اقتصادی هم غوره نخواهند داشت برای که میتونن مستقل باشن، چرا نرن زندگی کنن هم خودشون با هم باشن، برای که اگر مسائل و مشکلاتی هم دارن با هم پیدا میکنن و دنبال حلش میرن، در حالی که الان شما میشه مسئله و مشکلتون. بعد همسرتون چه نظری دارن در این باره؟ اشون موافق نظر من نیستن، میگن که ما باید تا اونجا که میتونیم حمایت کنیم، ولی من فکر میکنم که در دراز مدت این طریقه همزیست کار درست بود. حمایت کنیم، حمایت از چی میگن بکنیم؟ از کار غلط و بد؟ همه جور. نه نه آخه نه، خیلی شهر من خیلی خیلی ایرانی فکر میکنن که مثلا ما باید خودمون رو فدا کنیم برای چی؟ مثلا بچه هامون. نه که من فکر میکنم نه عزیزم، نه نه چیزی نه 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 نه، اصلا قصه فدا رو آدم میکنه برای یه چیزی که درسته، فدا بکنه برای یه چیز غلط؟ من باید پدر و مادر پدر باشم خودم رو فدا کنم که بچه‌م میخواد بره پول بگیره بره هروئین مصرف کنه؟ یعنی چی؟ همسر شما گفتم افکار عجیب و غریبی داری. همسر شما میتونه ما فدا بکنیم برای چی؟ ما فدا بکنیم برای که اونا اشتباه بکنن، ما فدا بکنیم برای که اونا به حریم حقوق دیگران تجاوز بکنن، ما فدا بکنیم برای خودخواهیای اونا. من مثلا نمیفهمم، اگر ماجرا این گونه است که شما برای من میفرمایید جایی نداره، ولی خب اگر ایشون فکر میکنه که من ببینید، من نگرانیم اینه که شما و دختر و پسر اصلا نمیدونن چی کار دارن میکنن. به من بگید که اصلا موضوع خانواده شما به کنار، موضوع درسشون هم به کنار، اینا وقتی برن در جمع دوستانشون، در جمع بچه های همسن و سالشون، اونا فکر میکنن که اینا بچه های عادی هستن، زن شوهر عادی هستن، یا یه عیب و ایرادی اونا هم روشون میگذارن. شبکه دوستانشون، فامیل، کسانی که این در این خانه زندگی نمی کنن، نظرشون راجع به دختر شما و دامادتون چیه؟ والا خیلی اینتراکشن با افراد دیگه ندارم، ولی کلا یه مشکل دیگه هم که ایشون دارن خیلی ایزوله هستن، خیلی دوست ندارن وقت آمد کنن. چه مدتی این دو نفر هم دیگر میشناختن که با هم ازدواج کردن؟ دو سه سال میشناختن و این هم یک مشکل دیگه هست که مثلا من فکر میکنم در دراز مدت اذیت ناراحتی ایجاد میکنم. نه ببینید عزیز، من نگران الانم، من نگران آینده نیستم، آینده مسائل خودشو داره. شما اگر ببینید، من مشکلم دو چیزه. مشکل اول من اینه که اگر واقعا آنگونه که شما دارید توصیف میکنید هست، این دو نفر مسائل و مشکلات روانی دارن، مشکلات ارتباطی دارن، رابطه دارن و با گذشت زمان اوضاع بدتر میشه، بهتر نمیشه. دوم اینکه یک کسی بیاد بدون ضرورت و دلیل به حریم و حقوق دیگران تجاوز کنه موضوع منه، یعنی اون رو من درست میبینم، و اینکه آدم در مقابلش کاری نکنه. شما فرض کنید فرزند دیگری دارید،
آیا کسان دیگری که تو فامیل و خانواده هستن اگر از موضوع خبر دارن، اگر دختر شما و دامادتون رو میشناسن، اونا به شما چه نظری میدن؟ چون به هر حال اطلاعاتی بیش از گزارش شما دارن. اونا میگن اگر هستن، اگر میدونن، نظرشون راجب اصلا این داماد، راجب این عروسی، راجب دختر شما چیه؟ کنم پیش کس خیلی خوب بشناسه، شاید همین مثلا خیلی کنده باشه. حالا بذارید یه سوالی ازت کنم، دو تا چیز خوبی که دختر شما به نظر شما داره چیه؟ دختر شما دو تا صفت خوبش چیه؟ خیلی مچور به همه چی نگاه میکنه، همیشه وایزمندش، خوب اموشنال مایندشه، این یه صفتیه که واقعا توش بارده. و یکی هم که خیلی زیاد دنبال هدفی که میگیره میده. هدفش چی هست؟ هر چی باشه، مثلا بخواد درس رو تموم کنه میکنه، بخواد جاب بگیره هر جوری دنبالش میده میگیره، بخواد یه تسک رو یه روز انجام بده حتما اونو کامپلیت میکنه. آخه با این دوتایی که با هم ترکیب کردید ایشون قرار نبود این موقع ازدواج میکردن. به من بگید دوتا ای به دخترتون چیه؟ ای بهش اینه که یه مقداری سریع عکس العمل دیتش سریع تر از به نظر من افراد عادیه. چیز نفهمیدم شنتش، یعنی وقتی که یه چیزی رو بهش میگی به خودش وقت نمیده که پراسه کنه مطلب رو، عکس العمل نشون. آخه خانم قربونتون، شما که اول من گفتید یه دختر وایزی هست، مچوریه کلن تو مثلا صحبت نشستن ریلیشنشیپ، ولی یه وقتا هم نمیدم، شاید من اشتباه میکنم چون من خودم خیلی صبور هستم، شاید که من اشتباه میکنم. صبور بیدونی دو یه دونه صفت دیگه هم که میتونم بگم، فکر میکنه که مادر پدرش، کسایی که خیلی بهش محبت میکنن، مجبورن که این کارا رو بکنن، خیلی قدردانی نمیکنه. خب شما دختر خشمگین طلبکار ناراضی داری، اون حرفا مچور و اینام نیست. حالا به من بگید دوتا هست اون آقا پسر چیه؟ دوتا چیز خوب اون پسر چیه؟ اون خیلی میتونه ظاهرش آروم نگه داره، پیشنت باشه وقتی که اتفاق میفته، این یه هست میشه. اصلا خانم ظاهر آرام نیست، اصلا درگیر نمیشه، اصلا داخل اصلا اهمیت نمیده، هر وقت لازم باشه بی اس و بی اس اصلا اهمیت نمیده، دقیقا همین حرفه. و حسن دیگرش که حسنش نشد که اصلا اهمیت نمیده. ای بشه شما والا به خدا عجب داستان. حالا یا حسنش یا عیب چیز دیگرش که به نظرتون میاد چه، مهم نیست حسنش یا عیبش، همین لجاجت من فکر کنم خیلی سخت باشه. اینکه اپوزیت سایده هر چیزی رو بخوان انجام بدن، حتی اگه شما بگیم مثلا ماشین سفید رنگش قشنگه، حتما میگه این ماشین سفید رنگش قشنگ نیست. به من بفرمایید که ایشون چه مدتی است تو امریکاست؟ خیلی سال هست، بچه بودن اومدن. چند تا خواهر برادر داره؟ سه تا چهار. ایشون چندمی هست اون چهار پنج؟ طبق نظر شما گیرنده. بله به هر حال. حالا پرسشتون واقعا اگر بخوام بعد از این ماجرا برام جالبه، شما زن باهوشی هستید، یعنی کاملا پیداست. نه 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 زن باهوشی هستید، ولی من داشتم همین چیزا، ولی آنچنان نظام باورها و اعتقادات عجق و جقی دارید که خیلی مشکل آدم بتونه با تو کنار بیاد. هوش سر جاشه، ولی اینکه واقع بینانه و مسئولانه هست رو اون یه ذره در مورد شک دارم. حالا فکر میکنی اینا تا چه مدتی بخوان پهلوی شما بمونن؟ من فکر میکنم زیاد بمونن، شاید یک سال شش ماه فرض کنید. ولی اول هر چی باشه روابط رو الان ما برقرار میکنیم، مینتین میکنیم، این مهمه. چه مقداری خونه هستن اصولا، یا ای که سر کارند و اینها؟ البته پسر که هنوز کار نداره، ولی چه کار میکنه روز و شب؟
آره زیاد وقت زیاد خونه هستم، ولی ماها خونه نیستیم. شاید عصر بعد دو سه ساعت هم دیگر میبینیم، بیشتر نه. اون وقت شب مثلا اگر گفت شام هست یا تلویزیون هست یا برنامه هست، با هم هستید یا هر کسی یه مقدار تو اتاق و کار خودشه؟ پنجا حالا البته اینکه ایشون با شما مخالفت میکنه، شما اگر یه ذره زرنگ باشید، روزی که میخواید بگید فرض کنید این ماشین رنگ سفیدش زیباست، میگید واقعا این ماشین رنگ سفیدش بسیار بده، ایشون هم که میگه زیباست، شما به هدفتون میرسید. اگه بخواید برید مال به جای رفتن پارک، برگرد بگید میخوام برم پارک، ایشون میگه باید بریم مال، خب شما میرسید به هدفتون. شما که باهوشید از این تکنیک استفاده کنید و وارونش رو بگید تا ایشون چیزی رو بگید که شما هم دوست دارید. اما من خیلی خوشحال از آنچه که میفرمایید نیستم. یعنی من فکر میکنم یه مقداری این دو هم شاید کودکانه عمل میکنن، هم یه ذره بازی میکنن، همین مقدار لجبازی میکنن. به من بگید فکر میکنید روابطشون با هم چقدر خوبه؟ فرض کنید شماها اصلا در صحنه نباشید، یه هفته شما و همسرتون و بچه برید سفر، یه هفته نباشید، اینا رابطهشون با هم و گفتگوشون با هم چگونه است؟ فکر کنم که به خاطر که همینجوری که خودتون گفتید رابطه کودکانه که هست، برخوردی هم که پیش میاد سریع حل میشه، کاملا کودکانه، ولی عمیقا میمونه مشکلاتش. بله، اینجوری که من دیدم. نه، من خوشحال از آنچه که میفرمایید نیستم. به نظر من البته فقط تنها کاری که میکنن اگر بچه دار نشن مشکلی نیست، بالاخره یه جوری میفهمن با هم میتونن چه کنن. برنامه‌ای که برای بچه دار شدن حرفای از این قبیل که نمیزنن. نه. بالاخره شما هم لطفا نگید که بچه نمیخوایم که اونا برن بچه دار بشن و کار دستتون بدن. بنابراین شما این میخواید اصرار بکنید که بچه بیارید که شاید اونا بچه دار. اگر واقعا ماجرا اینه، به هر حال خیلی راه ساده ای است، آدم بارونش رو مطرح میکنه شاید به نتیجه برسه. به هر حال من خوشحال نیستم عزیز. من فکر کنم مواظبت و مراقبت لازم هست. اگر که البته میدونم پاسختون تا حدود جایی، بهشون پیشنهاد کنین برید مثلا برای موضوعای زندگیتون که البته نمیدونم چه بهانه میتونین بکنید با کسی صحبت کنید، فکر میکنید مثلا براشون معنی داره یا اصلا همچین حرفی رو میشه زد، یا اینکه چون اونا فکر میکنن ای با ایرادی ندارن و اشکالی ندارن اصلا این حرف زدنی نیست. این حرفو من زدم ولی نتیجه نگرفتم. خودشون فکر میکنن مسئله و مشکلی دارن یا نه؟ فکر کنم که اون حالت شخصیت لجبازی که هست خوب با اذیتشون میکنه در روابط و نهایتاً فکر میکنن که مشکل دارن. بله، شما با خانواده دامادتون چقدر آشنا هستید؟ آشنا هستیم ولی نه خیلی زیاد. آیا در اونها حال کمی غیر عادی که معمول نیست رو میبینید یا اینکه نه اونا هم مثل مردم؟ بله، پدرشون هم که شخصیت لجبازی تو کامیونیکیشن داره. بله، آخه بیدید چون ماجرای لجبازی معمولا خشم و عصبانیت و تمپرمنت یا خلق و خو متاسفانه زمینه ارثی قوی داره، و بنابراین اصلا اون سیمپیچی مغز یه ذره مسئله داره. ایشون هم بچه آخر بوده، میتونه آدمی باشه که از یه طرف پشت کاری برای هدف ها هست و گول اورینتد باشه، ولی از یه طرف از طریق بازی و لجبازیه. و علت اینکه این دوتا هم همدیگر رو جذب کردن از یه جهت عین همن، از یه جهت عکس همن، و بنابراین مسئله است. چون به نظر میرسه که همسر شما نسبتاً آدم آروم سربزیری است که در خدمت شماست، و بنابراین دخترتون یه کسی خواسته پیدا کنه عکس پدرش، ولی حالا این اون هست یا نه رو نمیدونم. به هر حال من فکر کنم مواظبشون باشید، امیدوارم اتفاقی نیفته. فعلا هم اگر واقعا ماجرای ماندنشونه، شما هم یه مقدار به اصطلاح قلق اونا به دستتون آمده که چجوری ای حرف بزنید به همون نتیجه و هدفی میرسید که دلتون میخواد، فعلا ازش استفاده کنید، دخالت اونم به کمی نادیده بگیرید و یه کمی هم روابط رو محدودتر و کمتر کنید و بذارید ما بیشتر با خودشون باشن. امیدوارم اونم بره سر کار و بعدم شما هم یه مقدار مشغولتر باشید که اوقات کمتری با هم بگذرونید که برخورد و اشکالی پیدا نشه. ولی به من میگید نسبت به آینده یه همچی رابطه ای نظر چیه؟ متاسفانه خوشبین نیستم.
و به همین جد است که اگر بچه دار نشن اونقدرها حالا که ازدواج کردن جایی برای نگرانی نیست، ولی اگر بچه دار بشن ما مسئله خواهیم داشت. من متاسفانه با آخر وقت هم رسیدم، ولی خوشحال شدم با تون صحبت کردم. خدا نگهدار. بینندگان ارجمند، به پایان برنامه رسیدیم. این برنامه که از ساعت 6 تا 8 بعد از ظهر روز جمعه تقدیم حضورتون شد، در روز یک شنبه از ساعت 6 تا 8 صبح مجددا پخش خواهد شد. همچنین برنامه دیگر من روز سه شنبه از ساعت 10 صبح تا 12 نیم روز هست که بازپخشش همون شب از ساعت 10 تا 12 نیم شب. به امید گفتگوی با شما روز سه شنبه ساعت 10 صبح. روز روزگار خوش و خدا نگهدار. مرکز بهزیستی بیولی هیلز با افتخار تقدیم می کند 205 سی دی و 103 دی وی دی با شرکت و همکاری 30 نفر از استادان و فرهیختگان جامعه ایرانی. این مجموعه شامل سمینارهای آزادی